به نام خداوند جان و خرد. اکنون آمدیم به گفتار 39 شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی، فتحنامه منوچهر نزد فریدون. به شاه آفریدون یکی نامه کرد، ز نیک و بد روزگار نبرد. نخست از جهان آفرین کرده یاد، خداوند خوبی و پاکی و داد. سپس از جهاندار فریاد رس، نگیرد به سختی جز او دست کس. که او رهنمای است و هم دلکشای، که جاوید باشد همه شب بجای. دیگر آفرین بر فریدون برز، خداوند تاج و خداوند گرز. همش داد و هم دین و هم فرهی، همه تاج و هم تخت شاهنشهی. همه راستی راست از بخت اوست، همه فر و زیبایی از تحت اوست. رسیدم به فرد به توران زمین، سپه برکشیدیم و جستیم کین. 3 جنگی گران کرده شد در 2 روز، چه در شب چه با هور گیتی فروز. از ایشان شبیخون و از ما کمین، کشیدیم و جستیم هر گونه کین. شنیدم که ساز شبیخون گرفت، به بیچارگی راه افسون گرفت. کمین ساختم از پس پشت اوی، نماندم بجز باد در مشت اوی. یکایک چو از جنگ برگاشت روی، پی اندر گرفتم رسیدم بدوی. به هفتانش بر نیزه بگذاشتم، چو باد از سر زینش برداشتم. بیفکندمش چون یکی اژدها، بریدم سرش زان تنی بی بها. فرستادم اینک به نزد نیا، بسازم کنون سلم را کیمیا. چنان چون سر ایرج شهریار، به تابوت زر اندر افکند خار. برو بر نبخشید و شرمش نداشت، جهان آفرینم برو برگماشت. رهاندم ز تن همچنان جان اوی، که وی را کنم کشور و خان اوی. به نامه درون چون همه کرد یاد، هیون برافکند چون تند باد. فرستاده شد با رخ چون ز شرم، 2 چشم از فریدون پر از آب گرم. که چون برد خواهد سر شاه چین، بریده بر شاه ایران زمین. که فرزند هر چند پیچد ز دین، بسوزد به مرگش پدر همچنین. گنه بس گران بود پوزش نبرد، و دیگر که کین خواه نو بود و گرد. بیامد فرستاده شوخ روی، سری تور و بنهاده در پیش اوی. فریدون شه بر منوچهر بر، همه آفرین خواند از دادگر. سری او به نیزه فرستادمت، ز دل بند انده بگشادمت. بسازم همان کار سلمی بزرگ، روم بر سرش همچو بر میش گرگ. اگر سلم در ژرف دریا شود، وگر بر فلک چون ثریا شود. به چنگ آرمش سر ببرم ز تن، بسازم ورا کام شیران کفن.